سلام دوستان، به کانال بیوگرافی فارسی خوش اومدید. مرسی که کانال ما رو انتخاب کردید. اگر هنوز عضو این کانال نیستید، از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید و برای اطلاع از آخرین ویدیوهای ما زنگوله کنارش رو بزنید. پریناز ایزدیار متولد 8 شهریور 1364 در بابل استان مازندران بازیگر سینما و تلویزیون است. او فارغ التحصیل لیسانس رشته گرافیک می باشد که فعالیت خودش را از تلویزیون شروع کرد و با سینما به سیمرغ رسید. پدرش وکیل بوده و فرزند کوچک خانواده است. خواهر و برادرش هر دو پزشک هستند و تا مقطع دبستان در بابل درس خواند و از مقطع راهنمایی به تهران مهاجرت کردند و به گفته خودش به زبان مازندرانی تسلط کامل دارد. او در مصاحبه‌ای گفته: در دوران کودکی به شدت شیطان بودم و همیشه خرابکاری میکردم و روی در و دیوار نقاشی میکشیدم. اکثر اوقات توی کوچه به همراه برادرم فوتبال بازی میکردم و به خونه آوردن من بسیار کار مشکلی بود. در اون زمان مادرم زورها اجازه نمیداد که بیرون برم و با بچه ها بازی کنم و منو مجبور میکرد که بخوابم. اما هر چقدر سعی میکردم خوابم نمیبرد و من از زیر در با دوستانم صحبت میکردم تا بالاخره یکی از اعضای خانواده به من مجوز بیرون رفتن بده. دوران کودکی من در شهر ساری گذشت و من در این شهر به مدرسه رفتم. اما در دوره راهنمایی مجبور شدیم به تهران بیاییم و مدتی در تهران به مدرسه رفتم. ولی برای گذروندن دوره دبیرستان شرایط کاری پدرم دوباره تغییر کرد و ما به بابل رفتیم. در همون دوران از اینکه می‌دیدم دوباره بستری فراهم شده و من به شهر پدریم بازگشتم بسیار خوشحال بودم. اما این خوشحالی زیاد ادامه دار نشد، چون دوباره شرایط کاری پدرم تغییر کرد و ما باید به تهران می‌رفتیم. بعد از گذشت چند سال وقتی کار پدرم در تهران تمام شد، دوباره زمزمه‌هایی برای بازگشت مطرح شد و در نهایت اونها تصمیم گرفتن به شمال بازگردند. اما این بار من دیگر به شمال باز نگشتم و در تهران ماندگار شدم. پریناز ایزدیار به خاطر شغل پدرش دوباره به دبیرستان بابل بازگشت و زمان پیش دانشگاهی رو در تهران خوند تا اینکه تونست در دانشگاه قبول بشه. او با اینکه عاشق رشته سینما بود و در این رشته هم قبول شد، اما به خاطر مخالفت خانواده به اجبار گرافیک خوند. اما با این حال مطالعات سینماییش رو ترک نکرد. در سال 1385 به پیشنهاد یکی از دوستانش که از علاقه او به بازیگری با خبر بود، در تست فیلم بازی خطرناک به کارگردانی حسن هدایت حاضر شد و با نقش مکمل جلوی دوربین رفت. این فیلم هیچگاه مجوز اکران نگرفت تا اینکه بعد از یک سال و نیم تمرین با دانشجوهای بازیگری سال 87 برای بازی در تلفیلم همان روز دعوت شد. او با ایفای نقش در تلفیلم دیگری به نام ماه در سایه در سال 88 به کارگردانی سعید ابراهیمی فر قدم به عرصه تلویزیون گذاشت. پریناز ایزدیار در سال 89 با فیلم اینجا بدون من وارد سینما شد. سپس در همین سال با سریال شاید برای شما هم اتفاق بیفتد بازی در تلویزیون رو هم تجربه کرد. خانم ایزدیار در تلفیلم‌های زیادی بازی کرده و با کارگردان‌هایی همچون فرزاد معتمن، مسعود آبپرور و علیرضا امینی همکاری داشته. پریناز ایزدیار با سریال 5 کیلومتر تا بهشت در سال 1390 شناخته شد. اما یک سال بعد با سریال زمانه در نقش ارغوان در کنار حمید گودرزی و هومد برق‌نورد به شهرت رسید. همچنین از سال 93 تا 97 هم با سریال شبکه خانگی شهرزاد در نقش شیرین دیوان سالار بازی بسیار موفق و تحسین شده ای را از خودش به جای گذاشت. جالبه بدونید که او قبل از شروع بازیگری در زمان دانشجویی در یک سری از شوهای اسلامی به عنوان مدل پوششی مانتو و روسری شرکت میکرد و بحث مدل بودن او هم از همین شوهای اسلامی بود. او در مصاحبه ای گفته: عاشق فست فود هستم، ولی خیلی سعی میکنم کم بخورم چون میدونم چیز خوبی نیست و در بیشتر مواقع خودم رو برای نخوردن کنترل میکنم. اما گاهی مجبور میشم وقتی غذای خونگی ندارم و عجله دارم فست فود بخورم. قدیمترها عاشق تنقلات بودم، اما از اون موقعی که فهمیدم تا چه حد برای پوست مضر هست، مخصوصا برای ما بازیگران که مدت‌های زیادی گریم روی پوست خودمون داریم، به کلی کنار گذاشتم. من عاشق دریا هستم،
رفتن به دریا و قدم زدن در ساحل حالم رو واقعا خوب میکنه. هر وقت که فرصتی پیش میاد و به خانه پدریم میرم، هنوز نرسیده به سراغ دریا میرم. وقتی با دریا چشم در چشم میشم و صدای موجهاش رو میشنوم، حس میکنم تمام مشکلاتم حل شده و آرامش پیدا کردم. مدتی است که گیاهخواری رو شروع کردم. البته بیشتر از این که بگم یک رژیم سلامت با کاهش وزن و اینطور چیزهاست، یک علت مهم و اصلی داره. اونم اینه که دلم برای حیوانات میسوزه. خیلی دوست داشتم که در کنار بازیگری موسیقی هم کار کنم و نواختن ساز رو یاد بگیرم. اما شاید در این زمینه بی استعداد بودم یا به اون شکل جدی و حرفه‌ای دنبالش نرفتم. درباره سبک‌های مورد علاقه‌ام در موسیقی باید بگم مقید به هیچ سبک خاصی نیستم و هر آهنگی که خوب باشه رو میشنوم. پررنگ‌ترین خصوصیات اخلاقیم بی‌تردید سادگی است. سادگی از این جهت که من اهل روابط پیچیده و سیاست عجیب رفتاری در برخوردم با مسائل مختلف نیستم و ترجیح میدم حس واقعیم رو نشون بدم. پریناز زدیار هنوز مجرده و در این باره گفته ازدواج کردن رو دوست دارم، به خصوص که عاشق بچه هستم و عاشق تجربه کردن احساس مادری، اما فکر میکنم ازدواج یک پختگی لازم داره که هنوز به اون نرسیدم. این پختگی دو طرفه است. هم زن و هم مرد باید به جایی رسیده باشند که مسئولیت یک زندگی رو دو نفری به دوش بکشن. خانم ایزدیار در سال 1394 وقتی که 30 ساله بود برای بازی در فیلم ابد و یک روز موفق به دریافت سیمرغ بلورین بهترین بازیگر نقش اول زن از 34مین دوره جشنواره فیلم فجر شد. ابد و یک روز فیلمی به کارگردانی و نویسندگی سعید روستایی و تهیه کنندگی سعید ملکان محصول سال 94 هست. ابد و یک روز در طول نمایش مورد توجه عموم و منتقدین قرار گرفت و توانست 9 سیمرغ بلورین از 34مین دوره جشنواره فیلم فجر رو به دست بیاره. خانم ایزدیار همچنین اضافه کرد که قبول دارم که تلویزیون خیلی زیاد به دیده شدنم کمک کرد، اما من هم خیلی برای اون وقت گذاشتم. اما اینکه خودشون من رو دعوت کنن و خودشون هم مانع حضور من بشن رفتار بدیه. فیلم و سینمای آقای اصغر فرهادی درجه یکه. فیلم‌های آقای مهرجویی رو هم خیلی دوست دارم. همچنین فیلم‌های آقای کاهانی رو هم خیلی میپسندم. پریناز زدیار همراه با کامران تفتی و فرزاد حسنی در نمایشنامه‌خوانی سفر به نهایت دور به نویسندگی و کارگردانی محمد میرعلی اکبری برای کمک به مؤسسه محک که مخصوص کودکان سرطانی است برنامه‌های اجرا کردند. اونها تمام آیدی به دست آمده از اون رو به مؤسسه محک واگذار کردند. مرسی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت می‌کنید. حتما نظرتون رو در زیر همین ویدیو و در قسمت کامنت برای ما بنویسید. و اگه هنوز عضو این کانال نیستید، میتونید از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید. اوقات به کامتون باشه تا دیداری بعد. بدرود.